محمد یاسین ساکن فریمان در کالیفرنیا که دکان ترمیم موتر دارد میگوید از آمریکایی ها در اطراف خود یاد گرفته که برای بهبود وضع زندگی باید خودش دست به کار شود. او چند سال پیش با ترس و نگرانی دکان باز کرد که حالا از رونق خوب برخوردار است. پیشرفت آمریکا دمی است که مردم آمریکا همیشه وقت در قسمت تغییر زندگی خود خودشان فکر میکنند و کوشش میکنند که از یک کار کنند که خودشان از خود یک بزنس داشته باشند و پیشرفت زندگیشان بهتر باشه. مرتضی فرمولی ساکن شهر هیوارد کالیفرنیا که رستوران پیتزا دارد میگوید در آمریکا هر کس زحمت بکشد احترام میشود و مورد حمایت مردم قرار میگیرد. فرقی نمی کند چی کار می کند و قبلا در کشور خود چی کار بوده است. امریکا سرزمین اپورتونیتی است و دیگه هر وقتی که بخوایی میتونی که به اهدافت برسی، چون که این به مثل افغانستان یک سرزمین انقلابی نیست، یک روز یک نجات پیش بره و یک روز یک نجات و تو نتونی که پروموشن داشته باشی یا تو نتونی که خود به اهدافت برسونی، چون که امریکا سرزمین است که هر شخص وقتی که جستجو کنه جوین، بزرگان گفته که جوینده یا آینده است، یا امریکا همه که سیکر از فایندر و به مو شکل ما به اهداف خود رسیدم. ما فعلا در شهر ساکرامنتو هستم در پیشروی یک پیتزا فروشی که توسط شماری از افغانهای نو آمده در امریکا آغاز شده. کسایی که این بیزنس شروع کردن میگن اولین گام مهمشان برای تأسیس یک زندگی بهتر در امریکاست. علی ظفر احمدی که با دو نفر دیگر یک پیتزا فروشی را در شهر ساکرامنتو کالیفرنیا آغاز کرده میگوید شروع تجارت و کاروبار شخصی در افغانستان زیاد معمول نیست، اما در امریکا داشتن یک تجارت شخصی یک رویای امریکایی به شمار میرود و به همین دلیل بسیاری از افغانها میکوشند که تجارت شخصی خود را داشته باشند. سه نفری همیشه ریسرچ کردیم برای سه ماه که مثلا ما دیدیم که مثلا یک کمبوتی برای مردم ما وجود داره که مردم خوش داره پیزا بخوره، ولی پیزی که مورد علاقه از اونا پیدا شه و پیدا نمیتونه، پیزی که حلال باشه، گوشت حلال داشته باشه. یکی دوم در مورد کیفیت، در مورد کمیت ما خیلی توجه داشتیم. با این وجود برخی افغانهایی که در کالیفرنیا کار شخصی دارند میگویند در مقایسه با مهاجرین بعضی کشورهای دیگر افغانها با دشواری‌های بیشتر روبرو هستند. یک دلیل آن عدم موجودیت فرهنگ حمایت و پشتیبانی از یک دیگر است. جاوید سرحال که با شماره از دوستانش در ساکرامنتو راهنمای معاملات و خدمات پرداخت مالی ایجاد کرده میگوید افغانها باید نسبت به کار و تجارت شخصی مثبت نگر باشند. مشکلات اقتصادی مردم ما به این معنا که مردم باید کار کنند و این باعث ازی میشه که در مورد سایر فعالیت های تجارتی کمتر فکر بکنند. مسئله دیگه داشتن یک نوع حس منفی نسبت به موفق شدن در امور تجارت است و دیگه عدم حمایت آنچنانی از یک دیگر. متاسفانه در کمیونیتی یا اجتماعی افغانای ما امی مشکل و سالای متمادی به این طرف بوده. نفوذ افغانهای مقیم کالیفرنیا در حال افزایش است. هزاران خانواده افغان سالهای اخیر در مناطق مختلف ساکرامنتو جابجا شدند. کسانی که سالهای پیش به امریکا آمده و تجربه بیشتری دارند همواره یک نکته را برای تازه آمده ها گوش زد می کنند و آن این است که تجارت شخصی خودت را شروع کن. عارف یعقوبی، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، سان فرانسیسکو.